نوکشون رو به غذا و خوراک خودشون میزنن ولی در واقع خوراک رو نمیخورن. سلام. امروز میخوام در رابطه با انباشتگی معده در شترمرغ نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همونطور که میدونید شترمرغ بومی آفریقاست، بومی مناطقی هست که بسیار گرم هست و مناطق کویری هست. ما باید در نگهداری شترمرغ‌ها و حیواناتی که رفتارشناسی اونها رو خوب بلدیم باید شبیه سازی های لازم رو برای خودمون در نگهداری انجام بدیم. همونطور که مستحضرید شترمرغ در مناطق خاوری، در مناطق گرم، در مناطقی که علوفه بسیار زیاد هست در اونجا رشد بسیار خوبی داره و با توجه به اینکه در این فضاها فضای بیشتری هم برای تحرکات و تحرک خودش و در واقع حرکت خودش داره میتونه رشد بیشتری رو در فضای بیشتر برای خودش انجام بده. اما وقتی میخوایم شترمرغ رو به عنوان یک کسب و کار برای خودمون قبول کنیم و این رو پرورش بدیم باید به نکاتی هم در این مورد توجه کنیم. امروز میپردازیم به بحث انباشتگی در معده شترمرغ که برایمون از نظر متابولیکی و از نظر تغذیه‌ای بسیار مهم هست. انباشتگی در حالت کلی عبارت است از انباشته شدن یا متراکم شدن مواد غذایی و یا غیر غذایی در داخل معده و پیش معده که به انسداد در واقع انجامیده میشه. وقتی که انسدادی صورت گرفت در واقع یک حالت قفل شدن در دستگاه گوارش پرنده رخ میده که متعاقب آن در واقع عفونت، سپتیسمی و اینها پشتبند اینها رخ میده. باید مراقب باشیم که این حالت متابولیک و این رفتار تغذیه‌ای رو در پرنده ما اصلاح کنیم یا مدیریت لازم رو در رابطه با رفتار پرنده انجام بدیم. اما 4 تا مورد رو من خدمت شما دوستان عزیز عرض میکنم که اینها باعث میشن که در واقع این انباشتگی به وجود بیاد و اینها علتهاش هستن. یکی از علتهاش مربوط میشه به جدایی در واقع فرزندان از والدین. وقتی اینها از والدین خودشون جدا میشن یک صدایی رو مانند کرکر اینها انجام میدن. در واقع یک نوع استرسی بر اینها غالب میشه که این یکی از علل در واقع انباشتگی هست، یعنی استرسی که برای پرنده ما به وجود میاد. بحث دوم یا مورد دوم بحث در واقع تراکم هست. این تراکم رو حتما باید در فارم خودمون و گله خودمون در نظر بگیریم و این تراکم رو به صورت منطقی رعایت کنیم. بحث سوم بحث ناهمگونی است. وقتی صحبت از ناهمگونی می‌کنیم عبارت است از این که ما شترمرغ‌های بزرگتر رو با شترمرغ‌های کوچکتر در واقع در یک جا نگهداری می‌کنیم و در یک جا پرورش میدیم. وقتی این کار رو انجام میدیم یک ناکامی در به دست آوردن غذا برای بچه‌ها به وجود میاد، یعنی برای جوجه‌ها به وجود میاد و این رو ما باید مد نظر قرار بدیم که حتما باید سنین مختلف رو از همدیگه جدا کنیم که ما این مشکلات رو نداشته باشیم. این هم یکی از رفتارهای تغذیه‌ای و ناهنجاری‌هایی است که در شترمرغ به وجود میاد. مورد بعدی در واقع عدم مکانیابی است. بعضی از شترمرغ‌ها یا در حالت کلی ما شترمرغ‌ها را اگر در نظر بگیریم اینها رو وقتی ما جابجا می‌کنیم از یک نقطه به نقطه دیگه جابجا می‌کنیم اینها اون حالت خودشون رو گم میکنن. وقتی این عمل اتفاق افتاد اینها دچار استرس میشن و وقتی دچار استرس شدن باز همون حالت در واقع مشکلات تغذیه‌ای براشون پیش میاد. مورد بعدی هم در رابطه با مسئله انباشتگی معده بحث نوک زدن یا نوکشون رو به غذا و خوراک خودشون میزنن ولی در واقع خوراک رو نمیخورن. ما از این 4 تا حالت 4-5 تا حالت ما میتونیم پی ببریم که اینا دچار در واقع انباشتگی معده شدن، دچار استرس شدن و معده های اینها رو ما چک میکنیم که در قسمت جناق یا از طریق رادیوگرافی که ما بتونیم در واقع یک تشخیص افتراقی هم برای اینها داشته باشیم. اینها مواردی بودند که در واقع ایجاد استرس و ایجاد انباشتگی و ایجاد مشکلات دستگاه گوارشی و گرفتگی و انسداد در داخل
دستگاه و گوارش برای شترمرغ میکنن که مشکلات زیادی رو هم برای پرورش دهندگان به وجود میاره که حتما این رو دوستان عزیز باید مد نظر قرار بدن. میشه گفت که در واقع 90% مشکلاتمون در رابطه با شترمرغ به 4-5 تا بیماری خلاصه میشه یا نتیجه 4-5 تا بیماری است. یکی این که ما عفونت زرد رو باید برطرف کنیم یا مشکلات پاهای باز رو باید در اینها حل کنیم یا اشرشیا کولای رو یا ایکولای رو یا پاستورولا رو یا هیستومونیازیس رو، اینها رو ما باید حتما در بحث تغذیه رعایت کنیم. 2 تا راه حل هست. راه حل یکی این که معده اینها رو ما بیام شستشو بدیم و این شستشو از طریق روغن‌ها باید انجام بگیره. دومی که باید عمل جراحی رو اینها صورت بگیره. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر نظری داشتید برامون کامنت کنید تا در اسرع وقت به نظراتتون پاسخ بدیم. خیلی ممنون. خدا نگهدارتون.